این مردم ها انبیاء علیهم السلام گفتن نمیپذیریم. چرا نمیپذیرفتن؟ خلاف طبیعتشان بود، خلاف عنعنهشان بود، خلاف قدامت تاریخیشان بود. خلاف این گپا خلاف بود. از او خاطر هر کدامی دلایلی غلط پیش میکرد. قالت رسولهم، گفت انبیاء علیهم السلام او برادر در چیز قطمه جنجال، آیا در مورد الله جنجال داری؟ برو موابی دیگه کلی گپای مرا نمیپذیری. همین دعوت توحیده که میدم یک تا پرستی الله، همین خود تو ختم بپذیر. این خو یک گپی مشترک است، توم چیغ میزنی او مولای حنفی بیا دیگه هر دوی ما یک جای شیم همین بساط شرک از بین ببریم. تو هم قطمه دست به دست بدی خیر است، ما تحملی تو را میکنم تو تحملی مرا بکن. امروز تو میریم در مسجد تو حنفی نماز بخونم، بالکل هیچ گپی نیست. اما امروز مکی آمدی قطمه نماز بخون مواری بخون، چی گپ است؟ هر دویش عملی پیغمبر علیه السلام است خلاص. اما این موضوع مشترک است، کلگی ما یکسان هستیم دیگه. در این مورد خود تو شک نداری. قالت رسولهم، گفتن بیا پیغمبران علیهم السلام افی الله شک، آیا در الله شک است؟ فاطر السماوات، در یک تا پرستی الله که پیدا کننده آسمان ها و الارض زمین است. فاطر است. فطر اصل شگافته نمیگه، اشاره میکنه که کل مخلوق الله یک چیز میتور بوده، الله بعد از او فرمان داده جدا شده. پیدا کننده آسمان ها و زمین. یدعوکم لیغفر لکم، دعوت میده الله متعال شما را انبیاء با واسطه انبیاء خود، لیغفر لکم که بخشش کنه برای شما گناه ها خطاهایی که سابق داشته، من ذنوبکم از گناهانتان، چون حکم الله نامده بود او گناهانتان معاف میشه. الاسلام یجب ما قبله، در یک حدیث یهدم ما قبله، اسلام کل ما قبله از بین میبره. و یؤخرکم الی اجل مسمى، و شما را مؤخر میکنه، باز میداره تا یک تاریخ مقرره. بله زمانی که محیط سالم شوه تا یک مدت یقینا محیط همینطور باقی میمانه. الله متعال وعده کرده که وقتی توسط انبیاء علیهم السلام تربیت حاصل شوه ملت تا یک وقت همینطور باقی میمانه تا که تاریخ الله پوره شوه. قالوا گفتن ان انتم الا بشر مثلنا. سه اعتراض سری پیغمبر. اول شما نیستیم مگر بشر هستی به مثل ما. او بدبختا بشر هستیم گناه کردیم. رهبر برای بشر می باشه، از جنسش می باشه، به خاطر که تمامی حالات از وره بررسی کرده بتونه. این خب منافات با نبوت ندارم. دوم اعتراضشان تریدون، شما اراده داره ان تصدونا که ما را منع کنی عما کانه، از او طریقه ها و رواجا که بود یعبد آباؤنا که عبادت میکرد پدرای ما را از او منع میکنی. ما سالا ده هر روزی اولی نوروز در روز که باقی میماند در سالنگ برف کوچام روان است، مردم روان است، سیلوار موتر را نداره، خیرت است، میلی گلی سرخ میره مزار میریم، مزار جنده بالا میشود. این جنده کی بالا میشه؟ کی بالا میکنه ایره؟ چه قسمی جنده است؟ حالی آخر همین مسلمان ها چرا رجوع نمیکنه به کتاب الله؟ چرا رجوع به دین پیغمبر نمیکنه که آیا جنده بالا کردن در دین است یا نه؟ در اسپانا بسته کرده کی بالا میکنه؟ اوه یک دفعه از هر طرف بگیشه ایتور خوب بالا شد، امسال خوب سال است، ایره شاگومی چی خوبی پاچا میگیره. باز عجیب گپاست. شما باور بالله بکنید که اون مرکزی گشته که به سببش عالم نعوذ بالله مشرک شده. اطور مرکز گشته به سطح رسمی مولایا خوب است. واره به خاطر دا مولایا دا دستی مولایا میده، میگه یا چی هستن؟ یا مردمای خوب هستن، نیک هستن که جنده به جای استاد چوانی، جنده به جای استاد نیست. کی عجیب است. الله رحم بکنه. یا میگفتن از آن چیزی که پدرای ما کرده ما را منع میکنید. دو اعتراض. سوم فاتونا بسلطان مبین، بیایه بر ما معجزه آشکارا، دلیل حجت آشکارا را بیاره. سه اعتراض مردم کرده بالای پیغمبرها جواب میده. قالت لهم رسولهم، گفت برشان پیغمبرانشان ان نحن الا بشر مثلكم. بله بشریت خو منافات با پیغمبری نداره، باید معلم و مربی تعلیم کننده و مبلغ بالکل از جنسی مردم باشه، در قومی مردم باشه، از حالاتش بدانه، از مشکلش درک بکنه، احساس بکنه این مردم در کدام تنگنا قرار داره، چی نیاز داره.
این خو ضرورت اولی است. آن چیزی را که شما فکر میکنی که منافات داره نه، او خیلی مناسب است. ولکن الله یمن علی من یشاء. بله اگر ملکم الله روان میکرد حتما برش یک اعزاز میداد. اعزازی چی؟ پیغمبری، موهبت و بخشش الله برش نصیب میکرد، برای ما بخشش کرده. ولکن الله یمن، لیکن الله احسان میگذاره علی من، برای کسی که یشاء، که الله بخواه. من عبادی از بنده های خود سرش وحی میکنه. هر بنده را نه، امو بنده که قابلیت ازیر داره که امی مسئولیت در سر رسانده میتونه، امی مسئولیت. پس او کسی که نعوذ بالله در مورد رسول الله در یک مورد هم عقیده داشته باشه که پیغمبر اینی مورد بیجا انجام داده، کافر است. چی است بگه؟ چرا که تکذیب کی را میکنه؟ علم الله را میکنه که الله عالم نبوده. چی میگن؟ پیغمبر درست نکرده. چرا نکرده؟ ابوبکر و عمر واره نعوذ بالله منافقه در پالوی خود گرفته که وا غصب خلافت کی را کرده؟ علی رضی الله عنه را کرده. تو خدا به این کافر میسازی، خبر داری نه؟ آیا الله متعال اینطور پیغمبری را پیدا میکرد که جرأت میداشت ابوبکر و عمر را در پالوی خود نمیماند و در زندگی خود نسب میکرد که خلیفه کی باشه؟ علی رضی الله عنه باشه. از این معلوم میشه که خیر الله معجز بود، نعوذ بالله. پیغمبرم عاجز بود، پیغمبرم واضح بیان به مردم نمیتونست. تعجب است. تو اگر هوش و عقل داشته باشی، اگر توی عقیده را داشته باشی، یک کمی سوچ بکو، فکر بکو. یک طرف علی رضی الله عنه را شیر چی؟ یزدان معرفی میکنی که هیچ کس در دم روش استاد نمیشه، و دیگر طرفی قدر بزدل معرفی میکنی که خلافتش حقش مردم میگیره و این قرار خو کده. زنیش قطی بوکس میزنه، طفلام چی میکنه؟ سقط میکنه، این قرار خو کده. ای نه. امروز اگر زنی تو را کسی بزنه که هیچ چیز نداشته باشی، کار دی چی را بگوی نابریده را میکشی، امور در زینیست در جای پت میشی و را میزنی. او طرف علی رضی الله عنه قهرمان جهان معرفی میکنی، او طرف از او کده که بزدل دیگه کس نیست. عجیب نیست؟ تناقض در عقیدت است. تو یک کمی فکر بکو، سوچ بکو. الله متعال که کسی را پیغمبر مقرر میکنه اهلیتش داره، ادناترین خلل در وظیفه و مسئولیتش پیدا نمیشه. قرآن میگه این گپی کتاب الله است، از من نیست. اگر تو میگی که نه یک کمی خلل در مسئولیت پیغمبر پیدا شده، کافر هستی. قرآن میگه در اینجا و ما کان لنا ان ناتیکم بسلطان، نیست برای ما مناسب که ما آوردن کنیم بسلطان. اول جواب داد، سوم داد، دوم نداد. چرا؟ او مردم ها گفته بود تو شما آمده که ما را از راه و رسم پدرای ما منع بکنی. این جواب نمیخواه. این گپ آنقدر بی وزن و بی اساس است که ضرورت به جواب نداره. پدرای ما چرا؟ اگر امروز تو علم اضافه داری، تکنیک اضافه داری، وسایل اضافه داری، فقط رای پدرها را بگیری. تا دین روز این مسجد تو پلا لوار کرده بودی. بچهای خرد می آمد، باز مولا صاحبم درس برش نمیگفت، پشتی مینداخت، ساعت خود تیر میکرد. این گپا را ما تیر کردم، خو از او خاطر براتون میگم. یک بچه مولا بود، هیچ کس دش گیر نمیکرد. چرا؟ هر روز پلو قرمه میخورد دیگه. این دیگه را بیچاره دما یک دفعه پیدا نمیکرد، پهلوان بود. تمام روز پهلوانی میکردیم، سنگای تواخانه میده میشد. اما امروز پلالا بچه شم نمیبینی. این فرشا را بیبی، قالینا را بیبی، این گروپا و روشنی را بیبی. بازم روی پدر تو در پیش میبری. در وقت خود مسجد پدرت پلتا چراغ جور کرده بود، پخته را تو داده بود، تیلامی تیل دیزل و تیل چی نبود، چی بود؟ چرشم، تیل سیاه. چطور حالی میگی؟ این جواب قطعا قابل نبود که پس برش بگویه، به خاطری که بی اساس بود. سوم جواب میگه، گفته بود که بیار معجزه. اینطور فکر میکنه پیغمبر فقط آمده برای چی؟ نشان دادن معجزه. او بدبخت. وظیفه پیغمبرها تربیه است، تعلیم است، تبلیغ است، رشد دادن است، انذار است، بشارت است. به این خاطر پیغمبر آمده، به این خاطر نامده که پیش هر کس بشینه، هر کس برش بگه اینی معجزه را برام ظاهر کن یا ظاهر کنه. این را برده پیرا میتونه، پیغمبرها نمیتونه. و ما کان لنا ان ناتیک، هر پیر نمیگم. پیرا امروز همون طور است، دعوا داره نه؟ دعوا نداره؟ میگه اینطور نگو که میسوزی. اون مردکه را زیر تاثیر میگه، البته میگه راستی میسوزم بیچاره را. این مداریام گوی همینطور میکنه. همین مردم که چی میگه؟ بشینه. هر کس که استاد شد از چی از علقوبش چی را تیر میکنم. مردم یک دم میشینه.
هیچ کسی استاد شده نمیتونه. همین یک سیاست قدر کار سرشان میکنه. و ما کان لنا نیست برای ما ناتیکم که آوردن کنیم برای شما به سلطان به یک حجت معجزه جدا جدا هر کدامتان. برای حق طلبی معجزه ظاهر شده. هیچ پیغمبر بی سند نمیاد، بی دلیل نمیاد. برای حقانیت نبوتش حتما سند داره، همو کفایت میکنه. الا باذن الله، مگر به حکم الله. این اختیاری ما نیست، پیغمبر معجزه ده اختیارش نیست. و علی الله فلیتوکل المؤمنون، خاص بالای الله باید اعتماد بکنه مؤمنا. اشاره میکنه که این مردم لجوج زدباز و متعصب اعتراضا میکنه، نعوذ بالله مشکل تراشی میکنه به خاطر از اینکه دعوت پیغمبران را نپذیره. چی کنه مردم در مقابلش؟ پیغمبران علیهم السلام امو کسایی که موافقینش است برای ازوا توصیه میکنه. و علی الله، خاص بالای الله متعال، فلیتوکل المؤمنون، باید که مؤمنان اعتماد بکنه. و ما لنا، چی شده ما را الله نتوکل، که ما اعتماد نکنیم علی الله، بالای الله. و قد هدانا سبلنا، در حالی که الله راهنمایی کرده، راههای کامیابی دنیا و آخرت ما را بیان کرده. ولا نصبرن، خامخا در هدف در کامیابی رسیدن بدون مشکل نمی باشه، بدون تکلیف نیست. ما ولا نصبرن، خامخا از استقامت کار میگیریم، صبر میکنیم. علا ما آزیتمونا، با او چیزایی که شما ما رضایت میده، به دورت میگه، مشکل برای ما ایجاد میکنه، تهمت‌ها را خلق میکنه. و علی الله فلیتوکل المتوکلون، خاص بالای الله باید اعتماد بکنه کسایی که یقینا اعتماد کننده است. مرتبه متوکل از مومن کده بالا شد. چرا؟ به خاطر که آل دیگه کل امور خدا به الله سپرده. چرا بالای الله متعال توکل شود؟ توکل وکیل آدم کسی وکیل میگیره که لا اقل او اهلیتش داشته باشه، امانت دار باشه، دو سوم دیگه چی دلسوز باشه، چهارم ای آدم یقینا هم وظیفه را مسئولیت ادا کرده میتونه، اونو را برای خود وکیل میگیری. و این را در جای میگیری که خودت انجامی کار نمیتونی، یا است که بندیستی بندیا برای خود وکیل میگیره، هر جای رفته نمیتونه، یا است که نه معلوماتی کافی در جوابگویی نداری، از او خاطر او آدم انتخاب میکنی. یا است که جوابگویی هم میتونی لیکن دشمن موقع برای تو نمیده، بان که نفر ثالث بره، ایره وکیل میگه. ما از هر ناحیه نقصانات داریم، از هر ناحیه. این نقصانات خود از کجا پوره کنیم؟ از الله متعال. اینجاست که انسان اعتماد سر الله متعال میکنه. چرا؟ نیروی ظاهری ما نداریم، اسباب ظاهری و وسایل ظاهری نداریم، خصوصا دعوتگرایی که در یک جامعه آلوده و محیط بالکل مزخرف رشد میکنه، پیدا میشه، یا هیچ از اسباب و وسایل ظاهری قطعش نمی باشه، یک نفر دو نفر می باشه، نیرو و قوت هم نمی داشته باشه، مراکز تعلیمی پیشان است، تبلیغ هم پیشان است، یا که زمان حرکت آغاز میکنه باید اینمی نقصانات خود جبیره توسط کی کنه؟ توکل بکی الله متعال. یقینا که باز الله متعال اگر تو یک به اخلاص قدم گذاشتی و اینی تو عقیده داشتی که بله نقصانات ما جبیره میشه و اینمی اسباب ظاهری مؤثر در برآورده شدن هدف نیست، بلکه اسباب یک وسیله است، مؤثر حقیقی کیست؟ الله متعال است. از او خاطر الله متعال میگه که مؤمنا باید توکل کنه، بعد از او میگه که خاص بالای الله متوکلین توکل بالای الله میکنه. پس اینجا آن چیز از امکاناتی که در دسترس داره او را در کار میندازه. توکلی را نمیگه که او را در کار ننداز، قرار یک گوشه کو که الله هر کار بکنه. نه، خود حرکت بکو، زمینه تبلیغ و تقریر برابر بکو، دعوت برابر بکو. بعد از او تاثیر انداختن در دعوت و تبلیغ تو این کاری تو نیست. این کاری کیست؟ الله متعال است. انبیا علیهم السلام هم میطور بوده، دعوت خود ادامه داده، اما او طرف مردم میپذیره نمیپذیره، کاری انبیا علیهم السلام نبود، امور خود بر از او سپرده. و قال الذين كفروا لرسلهم، گفتن کفار برای پیغمبران خود، لنخرجنکم، بله در این آیت قبلی در اینجا و قد هدانا سبلنا گفته بود. چرا ما اعتماد به الله نکنیم زمانی که یک امر خیلی مهم و ضروری زندگی ما توسط الله برم داده شده؟ آیا دیگه اموری که از این که در درجه پایان است الله برم نمیده؟ چی؟ بالکل میده. بزرگترین نعمت الله موهبت و بخششش هدایت است، راه مستقیم و پیدا کردن عقیده توحیده. پس بعد از این برای آبیاری عقیده حتما الله مرا نصرت میکنه. از او خاطر باوری کامل داشته باش. خب لیکن این هدف رسیدن و این باور داشتن زمانی در پای تکمیل میرسه
که در مقابل اذیت مردم چی بکنی؟ لنصبرن، ما صبر میکنیم علا ما آذیتمونا. برای ما واضح شد که انبیای سابقه هم در راه دعوت دین الله سخت اذیت از طرف قومایشان برشان رسانده شده، اما واس چی کار گرفتن؟ از صبر و استقامت. امروزم ما و شما در هر جای توهین میشیم، تحقیر میشیم، بدگویی سر ما میشه، تاپه سر ما زده میشه. گاهی ما را مردم میگه که از یهود میگیره، گاهی میگه نصارا. میره خود چی میکنی؟ دور سوالی ما در غربت رفتم، مردم چی میگه؟ میگه مولیس متوکل در کابل انجیل درس میگه. انجیل از اون طرف. الله اکبر، چی عجیب گپاسته. یک مکینه آمده بودم، یک مولوی صاحب حالی خوب موحد است آمده بود، گفت مولوی صاحب مردم میگه که تو پیغمبر قبول نداری. عجیب است، الله رحم بکنه. سخت حالت است. این صبر کار داره، استقامت کار داره. بان بگویه وقال الذين كفروا، گفتن و کسانی که انکار میکردن از دعوت توحید انبیاء علیهم السلام که برشان میداد، لرسولهم، برای پیغمبران خود. آخرش که منطق پیدا نمیکرد، استدلال گرفته نمیتونست، دلیل جواب داده نمیتونست، آلی در روی دلیل استاده نمیشد. آخری مرحلهشان چیست؟ از زور کار میگیره. از چی؟ از زور. شما همونطور نیستی؟ در مساجد براتان گفت که نکنی رفع الیدین، شما حدیث تا کدی قطعی بخوری، آلی دیگه زورشان نمیرسه که نخود دلیل گفت. یک دفعه سری جوش میاد، نمانی این مردم ها را، ما دیگه در مسجد غیر طوری کسا را نمی بگیرشه. جوانا را تحریک میکنه، یار از مسجد بکشی، از مسجد بکشی، از خانه بکشی. این گپا سری شما تازه نیست، این گپا سری انبیاء علیهم السلام شده. نمونه داره، نمونه قبلی موجود است. اما انبیاء چی کرده؟ برای ما درسای عظیم است. گفتن کسایی که کفار بودن لرسولهم، برای انبیاء علیهم السلام که دلسوزترین مردم ها، بسیار مشفقترین مردم ها، خیرخواهترین مردم ها، برای از چی میگفتن؟ لنخرجنکم من ارضنا، خامخا شما را از سرزمین خود میکشیم. حق زندگی را برشان قائل نیست. حق زندگی دیگر خود چی میکنی؟ یک دو شق تعیین میکنه. بوش هم دو شق تعیین کرده بود، میگه یا قتل ما استاد شوه یا ترورست است. یا ما میطور میگفتن یا است که شما را سرزمین میکشیم، او لتعدن فی ملتنا، یا باز میگردی در ملت و دین ما، یا این امیر را اختیار کنی، یا این شما را نمیگه، یا به طریقه حنفی نماز بخونده مسجد، یا است که دیگه در مسجد ما نبیایی. همینطور نیست، همینطور است، هسته. اگر اینمی معاملات نباشه ایره نمیفهمی آیت قرآنی کریمه که آیت قرآن مصداقش کیست او چطور تفسیر میشه، چی رقم میشه، باز چی میگه؟ اولا تعودن فی ملتنا. انبیاء علیهم السلام خو از اول منزه و پاک هستند، چطور در ملت کفری از وقت نبوده که با میگه؟ بله، تا او وقت مامور به تبلیغ نبودن، با وصفی که وا شرک نکرده بودن، لیکن چون سکوت بود از او خاطر یا اینطور فکر میکردن که سابق یام به دین چی بوده؟ ما بوده. از او خاطر لتعودن نبرش میگه. یک یا ایسته که نه، منظوری از یا تابعدارای پیغمبر است. پیغمبرا خو این کارا را نکرده، لیکن دیگرا را که دعوت داده یا خو قطعی از یا یک جای بود. شما را نمیگه؟ تا دین روز خودی در نفی نمیبودی؟ تو دفاع نمیکردی؟ چرا اینطور میکنی؟ فاوحی الیهم ربهم، وحی کرد الله متعال برای پروردگارشان برای انبیاء علیهم السلام. چی وحی کرد؟ اینی را مردم میگه چیسته؟ چشمه امید پیدا شدن و آب امید نوشیدن. چی میگه؟ لنهلکن الظالمین، ما هلاک میسازیم ظالما را. ظالم کیست؟ ظالم او کسی است که شاید در جای مناسب نمیگذاره. بزرگترین ظالم است که منع از دین الله و تابعداری رسول الله میکنه. از دیگه در ظالم بزرگ دیگری نیست. این وعده الله است. اما کسایی که ظالم از شما باز ببینه. در یک جای من درس میگفتم، یک پیر صاحب بود، 7 بچه داشت. اصلا امامت از یک بچهش بود، الحمدلله. او امو بچه کلان بود. از بچه کلانش یک بچه خورد داشت، 4 دختر داشت. امامت هم قطعی بچه کلان بود، مسجد جامی بود. در طرف چی میگه؟ میرانشاه. در اون طرف ما یک 4 ماه اونجا بودم. در وقتی که فارغ شدم اونجا رفتم. درس حدیث میدادم مشکات شریف. بعد از دیگر یک انقلاب عظیم پیدا شده بود. یقین بود امی بچه دوم یمو پیر صاحب خیست دیگه. مرا گفت که دیگه اینجا درس دادن نمیتونی، خلاص.
امی بچه کلانش ماشاءالله عقیدهش جور شده بود، حتی پیشنهاد ازدواج و گپا را برام کرد. الله گفت که مولوی صاحب ما تباه شدیم، ما پیر هستم، بچه پیر هستم، اما یقینا که خیانت کردیم، یقینا تباه شدیم. گفت ما دین نمیفهمیدیم. تا که ترجمه قرآن کریم در یک مدرسه میکردم، لاسپیکر بود، کلی قریه میشونید الحمدلله. لیکن درس حدیث در مسجد جامی میرفتم. اما مردکا آمد استاد شد، گفت چیسته دیگه درس نمیتونی. من برش گفتم که چیسته آخونزاده صاحب برش می آخونزاده صاحب، من گفتم امی درس حدیث من نکو، این باز امی من درس حدیث بسیار توان داره. گفت ترکو دیگه خدا، باز در این مسجد تو رو نبینم. او مردم دیگه کلی کارش در زناست، مردایش یک دم فقط تفنگ دشانه است. این تو روز نیست که قتل نشه. امی طور سخت خانه هایش کلش چی داره؟ برج داره و تیرکش ها داره. اینو طور مردم است. شما باور به الله بکنید که 2 روز تیر نشده بود که بچهش کشته شد. 2 روز. امو برادری کلانش آمد گفت مولوی صاحب، ما اموجا گفت که تو برش گفتی که حدیث من نکو که این بسیار ضرر داره. گفت من باز رفتم پیشش، برش گفتم که تو بسیار کاری خراب کردی، چرا من نکردی؟ گفت تو بی غیرت ایجا کلی برنامه ما را ویران کرده، رایسته پیر و پیربازی را مکمل از بین برده. سبا نخواد اگر کسی پیدا شود که دستی تو را بوسه کنه. گفت من برش گفتم که دست باید بوسه نشود، در دین نیسته. گفت مرا گفت که ترک خدا که تو را از بین میبرم. اینطور گفت. در روز دوم بچه جوانش زد کدامی جنگا زیاد بود. ما این را تجربه کردم. ان شاء الله کسی که مانع سنت پیغمبر میشه در هر مسجد شما لیست بگیره، اگر الله رسوا نکرد دیگه نمیجای نشانه باشه. ام الله و ام موریش سفید و آجی وکیلی که اینی کار کرده، ایرا ولی مراقبت کرده بره. چرا؟ وعده الله متعال است. لنهلكن الظالمین، ما هلاک میسازیم ظالما را، ولنسکننکم الارض، شما را جاگزین میکنیم در سرزمین، من بعدهم، پس از هلاکت از یا قومای انبیاء علیهم السلام امور رقم شده، فرعونی ها هلاک شده، موسی و پیروانش علیه السلام او جاگزین شده. ذالک لمن خاف مقامی، بله خو وقتی کار میشه که تو استوار باقی مانده باشید، دمورای دعوتت در تو تغییر آمده نباشه. چرا؟ ذالک اینمی پیروزی، هلاکت مقابل دشمن و جاگزین شدن تو در جای ازو، لمن برای کسی از خاف مقامی که میترسه. کلی برنامهش به خاطر عزیز که ترس از الله داره. میگه میترسه از مرتبه و مقامی ما، یا از استاده شدن به نزد ما در روز قیامت، که میترسه که مسئولیت خدا باید ادا کنم که الله از پیشم سوال میکنه. و خاف وعید، و میترسه از چی؟ وعید، از و عذابی که ما بیان میکنم در کتاب خود به او کسایی که کتمان حق میکنه، دعوت نمیده. واستفتحوا و خواب کل، واستفتحوا طلب فیصله کردن. امی انبیاء علیهم السلام در دعاهای خود یک مانا یا دوم مانا طلب فتح و نصرت کردن انبیاء علیهم السلام. و خواب کل جبار عنید، دعایشان مقبول شد. و خواب ناامید شد، آرزوها و آمالشان قطع خاک یکسان شد. از هر کسی جبار سرکش، عنید ست زنده که ضد میکرد، تعصب میکرد، حق گوش نمیگرفت، کلی از وا چی شد؟ یک دم از بین رفت. من ورائه جهنم، در دنیا خوی نمیرقم زبون و ذلیل شد. من ورائه، پیش رویشان، ورا از لغت از داد است، پشتی سر هم میگه، پیش روی هم میگه. اینجا مراد از پیش چی است؟ پیش رویشان. من ورائه، پیش رویشان جهنم و جهنم است. و یسقا من ماء صدید، نوشانده میشه از آبی که زرداب جهنمی است. یتجرعه، جرعه جرعه فرو میکشن، یعنی قرط میکنه. ولا یکاد، قریب نیست، یسیغه، که با آسانی فرو بره. چرا که بدبو است، تلخ است، نمیتونه. و یأتیه الموت، و میای برش مرگ. مراد از مرگ اسباب مرگ است که عبارت از عذابای الله است. من کل مکان، نظر طرف. و ما هو بمیت، در حالی که نمیمیره. امو رقم سختی و تکلیف تیر کده رئیس. و من ورائه عذاب غلیظ، پیش رویش عذاب خیلی شدید و سخت است. او حالت سرش آمده رئیس. این وعده الله متعال است که ظالمان را به این سرنوشت مبتلا میکنه. سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.